آلین او برپرید همانگه زدیدار شد ناپدید. دو جم گشت زانکار بوزر فرو ماند از کار گردان سپهر. بدانست کامد به تنگی نشیب. زمان بگیرد فریب و نهیب. چو بیدار شد شاه و چون خامه کرد، ز برزوی یک در سر نامه کرد نبشت او بر نامه خسروی نبود آن زمان خط جز پهلوی همی بود با ارج در گنج شاه بدون ناسزا کس نکردی نگاه چنین تا به تازی سخن راندند و را پهلوانی همی خواندند چو مأمون روشن روان تازه کرد خور روز بر دیگر اندازه کرد دل موبدان داشت و رای کیان ببسته به, به هر دانشی بر میان کلیله به تازی شد از پهلوی بدین سان که اکنون همی بشنوی به تازی همی بود تا گاه نصر بدان گه که شد در جهان شاه نصر گران مای بلفضل دستور اوی که اندر سخن بود گنجور اوی بفرمود تا پارسی و دری نبشتند و کوتاه شد داوری و پس چو پیوست رای آمدش به دانش خرد رهنمای یا آمدش همی خواست تا آشکار و نهان از او یادگاری بود در جهان گزارنده را پیش بنشاندند همه نام بر رودکی خواندند به پیوست گویا و پراگنده را به سفتین چنین در آگنده را بدان کو سخن را ندارایش است چو ابله بود جای بخشایش است حدیث پراگنده به پراگمد چو پیوسته شد جان و مغزا گند جهاندار تا جاودان زنده باد، زمان و زمین پیش او بنده باد. از اندیشه دل را مداریج تنگ که دوری تو از روزگار درنگ. گهی بر فراز و گهی بر نشیب، گهی با مراد و گهی با نهیب، از این دو یکی نیز جاوید نیست به بودن تو را راه امید نیست نگه کن کنون کار بوزرج و مهر که از خاک بر شد به گردان سپهر فراز آوریدش به خاک نژند همان کس که بردش به ابر بلند داستان کسرا با بوزرج و مهر چنان بود که کسرا بدان روزگار برفت از مداغن ز بحر شکار همی تاخت با غرم و آهو به دشت پراگنده شد قرم و او مانده گشت ز هامون بر مرغزاری رسید درخت و گیا دید و هم سایه همی راند با شاه بوزر جمهر ز بحر پرستش هم از بحر مهر فرود آمد از بارگی شاه نرم بدان تا کند برگیا چشم گرم ندید از پرستندگان هیچ کس یکی خوب رخ ماند با شاه بس بغلطید چندی بران مرغزار نهاد سرش مهربان بر کنار همیشه به بازوی آن شاه بر یکی بند بازو بودی پرگوهر برهنه شد از جام بازوی او یکی مر رفت از هوا سوی او فرود آمد از ابر مرغ سیاه ز پرواز شد تا به بالین شاه به بازو نگه کرد و گوهر بدید کسی را به نزدیک او بر ندید همه لشکرش گرد آن مرغزار همی گشت هر کس ز بحر شکار همان شاه تنها به خوابندرون نه گرد او بر کسی رهنمون چو مرغ سیه بند بازوی دید سر درز آن گوهران بردری چو بدرید گوهر یکا یک بخرد همان در خوشاب و یاقوت زرد بخورد و زبالین او برپرید همان گه زدیدار شد ناپدید دو جم گشت زانکار بوزر جمهر فرو ماند از کار گردان سپهر بدانست کامت به تنگی نشید زمان بگیرد فریب و نهیب چو بیدار شد شاه و او را بدید که از سان همی لب به دندان گزید گمانی چنان برد کورا به خواب خورش کرد بر پرورش بر شتاب بدو گفت که ای سگ تو را این که گفت که پالایش تب بتوان نهفت نمن اور مزدم وگر بهمنم ز خاک است و باد و آتش تنم جهاندار چندی زبان رنجه کرد ندیدیچ پاسخ جز از باد سرد بپژمرد مرد بر جای بوزرج و مهر ز شاه و ز کردار گردم سپهر که بس زود دیدان نشان نشیب خردمند خاموش بماند از نهیب همه گرد بر گرد آن مرغزار سپه بود و اندر میان شهریار نشست از بر اسب کسرا به خشم ز تا در کاخ نکشاد چشم همه ره دانا همی لب گزید فرود آمد از بار چندی شکید بفرمود تا روی سندان کنند به دانند بر کاخ زندان کنند در آن کاخ بنشست بوزرج و مهر از او برگ و سست جهاندار مهر یکی خیش بودش دلیر و جوان پرستنده شاه نوشین روان به هر جای با شاه در کاخ بود به گفتار با شاه گستاخ بود بپرسید یک روز بوزرج و مهر ز شاه خورشید شهر که او را پرستش همی چون کنی بیاموز تا کوشش افزون کنی پرستنده گفت ای سر موبدان چناندان که امروز شاه ردان چو از خان برفت آب بکساردم زمین زاب دستان مگر یافت نم نگه سوی من بنده زانگونه کرد که گفتم سرامت مرا خواب و خرد. جهاندار چون گشت با من درشت، مرا سوست شد آب دستان به مشت. به دو دانشی گفت، آبار خیز، چنان چون که بر دست شاه ها ریز. بیاورد مرد جوان آب گرم، همی ریخت بر دست او نرم نرم. بدو گفت این بار بر دست شوی تو با آب جو هیچ تندی مجوی چو لب را بیالاید از بوی خش تو از ریختن آب دستان نکش چو روز دگر شاه نوشین روان به هنگام خوردن بیاورد خان پرستنده را دل پرندیش گشت بدان تا دگر بار بنهاد تشت چنان همچو داناش فرموده بود، نه کم کرد از آن نیز و نه برف و به گفتار دانا فرو نه نرم و نه از ریختن بر شتاب. به دو گفت شاهی فزایند مهر، چه گفتین تو را گفته بوزرج و مهر؟ مرا اندرین دانشو داد را که بیند همی این جهاندار شاه به دو گفت رو پیش دانا بگوی که از آن نام بر جاه و آن آب روی چرا جستی از برتری کمتری به گوهر و ناسزا داوری پرستنده بشنید و آمد دوان بر خال شد تند و خست روان ز شاهان چه بشنید با او بگفت چنین یافت زو پاسخندر در نهفت که حال من از حال شاه جهان فراوان به هست آشکار و نهان پرستنده برگشت و پاسخ ببرد سخنها و یکا یک برو برشمرد فراوان ز پاسخ براشفت شاه و را بند فرمود و تاریک چاه دگر باره پرسید زن پیشکار که چون داردان کم خرد روزگار. پرستنده آمد پر از آب چهر به گفتان سخنها به بوزرج و چنین داد پاسخ به نیک خواه که روز من آسان تر از روز شاه. فرستاده برگشت و آمد چو باد همه پاسخش کرد بر شاه یاد ز پاسخ او شفت و شد چون پلنگ ز آهن تنوری بفرمود تنگ ز پیکان و از میخ گردندرش هم از بند آهن نهفت سرش به دو اندرون جای دانا گزید دل از مهر دانا به یک سو کشید نبود روزش آرام و شب جای خواب تنش پرز سختی دلش شتاب. چهارم چنین گفت شاه جهان ابا پیشکارش سخن در نهان که یک بار نزدیک دانا گذار به برزود پیغام و پاسخ بیار بگویش که چون بینی اکنون تنت که از میخ تیز است پیراهنت پرستنده آمد به دادان پیام که بشنید زن مهتر خیش کام چنین داد پاسخ به مرد جوان که روزم به از روز نوشین روان چو برگشت و پاسخ بیاورد مرد ز گفتار شد شاه را روی زرد ز ایوان یکی راستگویی گزید که گفتار دانا به شنید ابا او یکی مرد شمشیر زن که دشقیم بودن در آنن جمند که رو تو بدین بد نهان را بگوی که گر پاسخت را بود رنگ و بوی وگر نه که دشخیم با تیغ تیز نماید تو را گردش رست خیز که گفتی که زندان به از تخت شاه تنوری پر از میخ با بند و بیامد به گفتان چه بشنید مرد شد از درد دانا دلش پرز درد بدان پاک دل گفت بوزرج و مهر که ننمود هرگز به ما بخت چهر چه با گنج و تختی چه با رنج سخت ببندیم هر دو به ناکام رخت نه این پای دارد بگیتی نه آن سرایت همین نیک و بد بیگمان ز سختی گذر کردن آسان بود دل تاجداران حراسان بود. خردمند و دشخیم باز آمدند، بر شاه گردن فراز آمدند، شنیده بگفتند با شهریار دلش گشت زن پاسخ او فگار، به ایوانش بردند زن تنگ جای، به دستوری پاک دل رهنمای. بر این نیز بگذشت چندی سپهر، پراژنگ شد روی بزرج و مهر. دلش تنگ ترگشت و باریک شد دو چشمش ز اندیشه تاریک شد. چو با گنج رنجش برابر نبود، به فرسود از آن درد و در غم بسود. چنان بود که قیصر بدان چند گاه رسولی فرستاد نزدیک شاه، ابا نامه و هدیه و با یکی درج و قفلی و استوار که با شاه کنداوران و ردان فراوان بود پاک دل بدان بدین قفل و این درج نابرده دست نهفته بگویند چیزی که هست فرستیم باجر بگویند راست جز از باج چیزی که آیین ماست گریدون که زین دانش ناگزیر بماند دل موبد تیزویر نباید که خواهد زما باج شاه نراند بدین پادشاهی سپاه بر این گونه دارم ز قیصر پیام تو پاسخ گذار آنچه آید کام فرستاده را گفت شاه جهان که این هم نباشد ز یزدان نهان من از فر او این به جا یاورم همان مرد پاکیز را یاورم یکی هفته ای در زمی شاد باش به رامش دلارای و آزاد باش از آن پس بران داستان خیره ماند بزرگان و فرزانگان را بخاند نگه کرد هر یک زهر باری که سازد مران بند را چاری بدان درج و قفلی چنان بیکلید نگه کرد و هر موبدی بنگرید ز دانش سراسر به یک سو شدند به نادانی خیش خستو شدند چو گشتند یک انجمن ناتوان توان غمی شد دل شاه نوشین روان همی گفت که این راز گردان سپهر بیارد به اندیشه بوزرج و مهر. شد از درد دانا دلش پرز درد برو پرز چین کرد و رخسار زرد شهنشاه چون دید زندیش رنج بفرمود تا جامع دستی ز گنج بیاورد گنجور و اسبی گزین نشست شهنشاه کردند زین به نزدیک دانا فرستاد و گفت که رنجی که دیدی نشاید نهفت چنین راند بر سر سپهر بلند که آید زما بر تو چندی گزند زبان تو مغز مرا کرد تیز همی باطن خیش کردی ستیز یکی کار پیش آمدم ناگزیر که از آن بسته آمد دل تیز ویر یکی درج زرین سرش بسته خشک نهاده بر او قفل و مهریز مشک فرستاد قیصر بر ماز روم یکی موبدی نام بردار بوم فرستاده گوید که سالار گفت که این راز پیدا کنید از نهفت که این درج را چیستن در نهان بگویند فرزانگان جهان به دل گفتم این راز پوشید چهر ببیند مگر جان بوزرج و چو بشنید بوزرج و مهر این سخن دلش پر شد از رنج و درد کهن ز زندان بیامد سر و تن بشست به پیش جهان داور آمد نخست همی بود ترسان ز آزار شاه جهاندار پر خشم و او بیگناه شب تیره و روز پیدا نبود بدانسان که پیغام خسرو شنود چو خورشید بنمود تاج از فراز بپوشید روی شب تیره باز به اختر نگه کرد بوزر جمهر چو خورشید رخشنده بود بر سپهر به آب خرد چشم دل را بشست زدانندگان استواری بجوست بدو دو گفت بازار من خیره گشت چو چشمم از این رنج ها تیره گشت نگه کن که پیشت که آید برا زهالش به بپرسیچ نامش مخا به راه آمد از خانه بوزرج و همین همی رفت پویان زنی خوب چهر خردمند بینا به دانا بگفت سخن هرچه بر چشم او بد نهفت چنین گفت پرسنده را راه جوی که بپرو تا دارد این ماه شوی زن پاک دامن به پرسنده گفت که شوی است و هم کودکن در نهفت چو بشنید گفت گفتار زن بخندید بر باره گام زن همانگه زنی دیگر آمد پدید بپرسید چون ترجمانش بدید که ای زن تو را بچه و شوی هست وگر یک تنی با داری به بدو گفت شوی است اگر بچه نیست چو پاسخ شنیدی بر من مییست. همان گهسه گر زن آمد پدید بیامد بر او به گفت و شنید که ای خوب رخ کیستن باز تو بر این کش خرامیدن میدن و ناز تو مرا گفت هرگز نبوده است شوی نخواهم که پیدا کنم نیز روی چو بشنید بوزر جو مهرین سخون نگر تا چندیش افگند بون بیامد دو جمروی تازان به راه چو بردند جویند راه نزد شاه بفرمود تا رفت نزدیک تخت دل شاه کس را غمی گشت سخت که داننده را چشم بینا ندید سی باد سرد از جگر برکشید همین کرد پوزش از آن کار شاه که از او داشت آزار بر بیگناه پس از روم و قیصر زبان برگشاد همین کرد زان قفل و زان درج یاد به شاه جهان گفت بوزر جمهر که تابان بدی تا به سپهر یکی انجمن باید از بخردان فرستاده ی قیصر و موبدان نهاده همی درج در پیش شاه به پیش بزرگان جوینده راه به نیروی یزدان که اندیش داد روان مرا راستی پیش داد بگویم به درجندرون هرچه هست نسایم بران قفل و آن درج دست اگر تیره شد چشم دل روشن است روان راز دانش همی جوشن است ز گفتار او شاد شد شهریار دلش تازه شد چون گل در بهار از اندیشه شد شاه را پشت راست فرستاده و دور را پیش خواست. همه موبدان و ردان را بخاند وسی دانشی پیش دانا نشاند. از آن پس فرستاده را گفت شاه که پیغام بگذار و پاسخ بخواه. جو بشنید رومی زبان برگشاد سخنهای قیصر همه کرد یاد. که گفت از جهاندار پیروز جنگ خرد باید و دانش و ناموننگ تو را فر و برز جهاندار هست بزرگی و دانایی و زور دست همان بخرد و موبد راهجوی جوی گوه برمنش کو و بدشاهجوی همه پاک در بارگاه تو اند و گر در جهان نیک خواه تو اند همین درج با قفل و مهر و نشان ببینند بیدار دل سرکشان بگویند روشن که زیر نهفت چه چیز از تو آن باخرت هست جفت فرستیم زین پس به تو باج و ساو که این مرز دارند با باج تاو وگر باز مانند از این مایه چیز نخواهند از این مرز ها باج نیز چو داناز گوینده پاسخ شنید زبان برگشاد آفرین گسترید که هموار شاه جهان شاد باد سخندان و با بخت و با داد باد سپاس از خداوند خورشید و ماه روان را به دانش نمایند راه نداند جزو او آشکارا و راز به دانش مرا آز و او بی نیاز سه در است رخشان به درجندرون غلافش بود زانچه گفتم برون یکی صفته و دیگری نیم سوفت دگر آن که آهن ندیده است جفت چو بشنید دانای رومی کلید بیا برد و نوشین روان بنگرید نهفته یکی حقه بود در میان به حق درون پرده پرنیان سه گوهر بدان حقه اندر نهفت چنان هم که دانای ایران بگفت نخستین ز گوهر یکی سفته بود دوم نیم سفت و سیم نابسود همه موبدان آفرین خواندند بدان دانشی گو حرف شاندند. شهنشاه رخسار بیتاب کرد. دهانش پر از در خوشاب کرد. زکار گذشته درش تنگ شد. به پیچید و رویش پرا جنگ شد. که با او چرا کرد چندان جفا از آن پس او دید مهر و وفا چو دانا رخ شاه پجمرده یافت روانش به دردندر آزرده یافت برابرد گوینده راز از نهفت گذشته همه پیش کس را بگفت از آن بند بازو و مرغ سیاه از اندیشه گوهر و خواب بدو گفت که این بودنی کار بود، ندارد پشیمانی و درد سود. چو آرد بد و نیک رای سپهر، چه شاه و چه موبد، چه بوزرج و مهر. ز تخمی که یزدان به اختر بکشت، به بایدش بر تارک ما نبشت. دل شاه نوشین روان شاد باد، همیشه ز درد و غم آزاد باد. اگر چند باشد سرفراز شاه، به دستور گردد دلارای گاه. شکار است کار شهنشاه و رزم، می و شادی و بخشش و داد و بزم. بداند که شاهان چه کردند پیش، ببرزد بدان هم نشان رای خیش. ز آگندن گنج و رنج سپاس ز آزرم گفتار و وزداد خواه دل و جان دستور باشد به رنج ز اندیشه یکت خدایی و گنج چنین بود تا گاه نوشین روان همو بود شاه و همو پهلوان همو بود جنگی و موبد همو سپه بد همو بود و بخرد همو به هر جای کاراگهان داشتی جهان را به دستور نگذاشتی ز بسیار و اندکس کار جهان و نیک زو کس نکردی نهان ز کاراگهان موبدی نیک خواه چنان بود که برخواست بر پیشگاه که گاهی گنه بگذرانی همی به بد نام آن کس نخانی همی. همین را دگر بار آویزش است، گنهکار اگر چند با پوزش است. به پاسخ چنین بود توقی شاه که آنکس کس که خستو شود بر گناه، چو بیمار زار است و ما چون پزشک، ز و گریزان و ریزان سرشک. به یک دارو ار او نگردد درست زبان از پزشکی نخواهیم شست دگر موبدی گفت نوشه بدی به داد و دهش نیست توشه بدی سپهدار گرگان برفت از نهفت به بیشه در آمد زمانی بخفت بونه بر در گیل و او برهنه همی باز گردد ز بحر بونه به توقی پاسخ چنین داد باز که هستی مزان لشکری بی نیاز کجا پاسبانی کند بر سپاه زبت خیشتن را ندارد نگاه دگر گفتن اوشه بدی جاودان نشست و خور و خواب با موبدان یکی نام بر در درست که گنجش ز گنج تو تر است چنین داد پاسخ که آری رواست که از فره پادشاهی ماست. دگر گفت که شهری آور بلند انوشه بدی و از بدی بیگزند. اسیران رومی که آوردند بسی شیر خاره درو بردند. به توقی گفتان چه هستند خورد، ز دست اسیران نباید شمرد سوی مادرانشان فرستید باز، به دل شاد و وزخاست بینیاز نبشتند که از روم صد مایه ور همی باز خرند خیشان بزر اگر باز خرند گفت از هراس به هر مایه داری یکی مایه کاس فروشید و افزون مجوید نیز که ما بینیازیم زیشان بچیز به شمشیر خواهیم زیشان گوهر همان بدره و برده و سیم و زر به گفتند که از مایداران شهر دو بازارگانند که از شب دو بهر یکی را نیاید سرندر در بخواب از آواز مستان و چنگ و رباب چنین داد پاسخ که از این نیست رنج جز ایشان هر کس که دارند گنج همه همچنان شاد و خرم زیند که آزاد باشند و بی غم زیند نوشتند خطی کنوشه بدی همیشه ز تو دور دست بدی به ایوان چنین گفت شاه یمن که نوشین روان چون گشاید دهن همه مردگان را کند بیش یاد پر از غم شود زنده را جان شاد چنین داد پاسخ که از مرده یاد کند هر که دارد خرد با نژاد هر آن کس که از مردگان دل بشوست نباشد ورا نیکویی ها درست یکی گفت که ای شاه که تر پسر نگردد همی گرد داد پدر بریزد همی بر زمین بر درم که باشد فروشنده او دو جمع. چنین داد پاسخ که این نارواست به های زمین هم فروشنده راست. دگر گفت که ای شاه برترمنش که دوریز بیغاره و سرزنش دلی داشتی پیش از این پرز شرم چرا شد بر این سان بیا زرم و گرم چنین داد پاسخ که دندان نبود مکیدن جز از شیر پستان نبود چو دندان برآمد به بالید پشت همی گوشت جویم چو گشتم درشت یکی گفت گیرم کنون مهتری به رای و به دانش زما بهتری چرا برگذشتی ز شاهنشهان دو دیده به رای تو دارد جهان چنین داد پاسخ که ما را خرد ز دیدار ایشان همی بگذرد هوش و دانش و رای دستور ماست زمین گنج و اندیشه گنجور ماست دگر گفت باز تو ای شهریار عقابی گرفته است روز شکار چنین گفت کورا بکوبید پشت که با مهتر خود چرا شد درشت بیا بیز پایش زدار بلند بدان تا به تو بازگردد گزند که از کهتران نیز در کارزار فزونی نجویند با شهریار دگر نامداری ز کاراگهان چنین گفت که شهریار جهان به شبگیر برزین بشد با سپاه ستاره شناسی بیامد ز راه چنین گفت که ای مرد گردن فراز چنین لشکری گشن و زین گونه ساز چو برگاشت و پشت بر شهریار، نبیند کسورا بدین روزگار، به توقی گفتن که گردن سپهر، گشاده است با رای او چهر و مهر، به برزین سالار و گنج و سپاه نگردد تبا هختره هور و ما. دگر موبدی گفت که از شهریار چنین بود پیمان به یک روزگار، که مردی گزینند فرخ نژاد که در پادشاهی بگردد بداد رساند بدین بارگاه هاگهی ز بسیار و اندک بدیگر بهی گشست به سرفراز مردی است پیر گر بود داد را دست گیر چنین داد پاسخ که او راز آز کمر میان است دور از نیاز کسی را گزینید که از رنج خیش بپرهیزد و باشدش گنج خیش. جهان دید مردی درشت و درست که او رای درویش سازد نخوست. یکی گفت سالار خالیگران همین نالد از شاه و از مهتران که آن چیز کو خود کند آرزوی سپارد همه کاسه بر چهار سوی. نبوید نیازد به نیز دست بلرزد دل مرد خسرو پرست چنین داد پاسخ که از بیش خرد مگر آرزو باز گردد به درد دیگر گفت هر کس نکوهش کند شهنشاه را چون پژوهش کند که بی لشکر بیرون شود دل دوستاران پر از خون شود مگر دشمنی بد سگالت بدوی بیاید به چاره بنالت بدوی چنین داد پاسخ که داد و خرد تن پادشاه را همی پرورد اگر داد گر چند بی کس بود ورا را پاسبان راستی بس بود دگر گفت کی باخرت گشت جفت به میدان خراسان سالار گفت که گر زسب را باز کرد و زکار چه گفتن در این کار او شهریار چنین داد پاسخ که فرمان ما نبرزید و بنهفت پیمان ما بفرمودمش تا به ارزانیان گشاید در گنج سود و زیان کسی کو دهشکاست باشد به کار بپوشد همه فری شهریار دگر گفت با هر کسی پادشاه بزرگ است و بخشنده و پارسا پرستار دیرینه مهرک چه کرد که روزی شندک شد و روی زرد چنین داد پاسخ که او شد درشت بران کرده خیش بنهاد پشت بیامد به درگاه و بنشست مست همیشه جز از می ندارد به دست زکار آگهان موبدی گفت شاه چو راند سوی جنگ قیصر سپاه نخواهد جز ایرانیان را به جنگ جهان شد به ایران بر از روم تنگ چنین داد پاسخ که آن دشمنی به تب از تو پرخاش آهرمنی دگر باره پرسید موبد که شاه ز شاهان دگرگونه خواهد سپاه کدام است و چون بایدت مرد جنگ ز مردان شیرفگن تیز چنگ چنین داد پاسخ که جنگی سوار نباید که سیراید از کارزار همان بزم همان رزمگاه به رخشند روز و شبان سیاه نگردد به هنگام نیروش کم ز بسیار و اندک نباشد دو دیگر گفت که ای شاه نوشین روان همیشه بزی شاد و روشن روان به دربر یکی مرد بود از نسا پرستنده و کاردار بسا به دربر یکی مرد بود از نسا پرستنده و کاردار بسا درم ماند بر وی چو سیصد هزار به دیوان چو کردند با او شمار به نالت همیکین درم خورده شد بر او مهتر و کهتر آزرده شد چو آگاه شد زن سخن شهریار که موبد درم خواست از کاردار چنین گفت که از خورده من مای رنج ببخشید چیزی مرو رازگنج دگر گفت جنگی سواری بخست بدان خستگی دیر ماند و برست به پیش صف رومیان حمله برد به مردو و زو کودکان ماند خورد چه فرمان دهد شهریار جهان ز چنان خورد کودک نمان به فرمود کن کودکان را چهار ز درم داد باید هزار هر آن کس که شد کشته در کارزار که از او خورد کودک بود یادگار چون نامش ز دفتر بخواند دبیر برد پیش کودک درم ناگزیر چنین هم به در درون چار بار مبادا که باشد از این کار خار دگر گفتنوشه بدی سال و ماه به مروندرون پهلوان سپاه فراوان درم گرد کرد و بخرد پراگنده گشتند زان مرز مرد چنین داد پاسخ که خواسته که از شهر مردم کند کاسته چرا باید از خون درویش گنج که او شاد باشد تن و جان به رنج از آن کس که بستد به دو بازده از آن پس به مربندر آبازده به فرمای داری زدن بردرش درش به بیداری کشور و لشگرش ستمکاره را زنده بردار کن دو پایش زبر سر نگون سار کن بدان تا کس از پهلوانان ما نپیچد دل و جان ز پیمان ما دگر گفت که ای شاه یزدان پرست به در بر بسی مردم زیر دست همی داد او را ستایش کنند جهان آفرین را نیایش کنند. چنین داد پاسخ که یزدان سپاس که از ما کسی نیستند در حراس. فزون کرد باید بدیشان نگاه اگر با گناه هندوگر و بی گناه. دگر گفت که ای شاه با جهان شد پراباز خنیاب و نوش. توانگر و مردم زیر دست شباید شود پرز آبای مست. چنین داد پاسخ که اندر جهان به ما شاد بادا که هان و مهان. دگر گفت که ای شاه بر ترمنش همی زشت گویت کند سرزنش که چندین گذافه ببخشید گنج زگرد آوریدن ندیده است رنج. چنین داد پاسخ که آن خواسته که از او گنج ما باشد آراسته اگر بازگیریم زرزانیان همه سود فرجام گردد زیان دگر گفت که ای شهریار بلند که هرگز مبادا به جانت گزند جهودان و ترسات را دشمنند درویند و با کیش آهرمنند چنین داد پاسخ که شاه سطرگ عبیزین هاری نباشد بزرگ دگر گفت که این نام ور شهریار ز گنج تو افزون ز سیصد هزار درم داده ای مرد دربیش را بسی پربریده تن خیش را چنین گفت کین هم به فرمان ماست به ارزانیان چیز بخشی. رواست دیگر گفت که ای شاه نادید رنج ز بخشش فراوان توهی ماند گنج چنین داد پاسخ که دست فراخ همی مرد را نو کند یال و شاخ جهاندار چون گشت یزدان پرست نیازد به بد در جهان نیز دست جهان تنگ دیدیم بر نیک خوی مرا آز و زفتی نبود آرزوی چنین گفت موبت که ای شهریار فراخان سالار سیصد هزار درم بستد از بلخ بامی به رنج سپرده نهادند یک سر به گنج چنین داد پاسخ که ما را درم نباید که باشد کسی زود و جم. که رنج آید از بیشی گنج ما چونین بود داد از پادشاه از آن کس که بستد به دو هم دهید ز گنجان چه خواهد بران سر نهید که درد دل مردم زیر دست نخواهد جهاندار یزدان پرست پی کاخ آباد را برکنید به گل بام او را توانگر کنید شود کاخ ویران تر از هرچه بود بماند پس از مرگ نفرین و دود ز دیوان ما نام او بسترید به دربر چون او را به کس مشمرید دگر گفت که ای شاه فرخ نژاد بسیگیری از جم و کابوس یاد. بدان گفت تا از پس مرگ من نگردد نهان افسر و ترگ من. دگر گفت که از بهمن سرفراز چرا شاه ایران بپوشید راز. چنین داد پاسخ که او را خرد بپیچد همی و هوا برخرد. یکی گفت که ای شاه کهتر نباز چرا گشت یکنون چنین دیر یاز چنین داد پاسخ که با بخردان همانم همان نیز با موبدان چو آواز آهر من آید به گوش نماند به دل رای و با مغز هوش بپرسید موبد ز شاه زمین سخن راند از پادشاهی و دین که بیدین جهان به که بی پادشا خردمند باشد بر این برگوا چنین داد پاسخ که گفتم همین شنیدین سخن مردم پاک دین جهاندار بی دین جهان را ندید مگر هر کسی دین دیگر گزید یکی بود پرست و یکی پاک دین یکی گفت نفرین به از آفرین ز گفتار ویران نگردد جهان بگو آنچه چه رایت بود در نهان هر آنگه که شد تخت بی پادشا خردمندی و دین نیارد بها یکی گفت که ای شاه خورم نهان سخن راندی چند پیش مهان یکی آن که گفتی زمانه منم بدونی که او را بهان منم کسی کو کند آفرین بر جهان به ما باز گردد درودش نهان